درود بر شما. امروز میخوایم راجع به یه موضوع جالب تو الکترونیک صحبت کنیم. حتما دیدین که تو مدارهایی که سلف یا موتور یا رله دارن یه دیود به صورت برعکس نصب شده. ولی تا حالا فکر کردین که این دیود اصلا چیه و چرا اونجاست؟ خب قراره تو این ویدیو به صورت عملی نشون بدیم که این دیود داره چه کاری انجام میده و چرا وجودش انقدر مهمه. ولی قبل از اینکه بریم سراغ آزمایش، اول کمی راجع به بار سلفی صحبت کنیم. این سلف است. سلف یه قطعه عجیبیه. این قطعه انرژی رو نه مثل باتری به صورت الکتریکی بلکه به صورت میدان مغناطیسی ذخیره میکنه. یعنی وقتی جریان برق قطع میشه این انرژی یهو میتونه آزاد بشه. وقتی جریان از یک سیم عبور میکنه یک میدان مغناطیسی اطراف سیم ایجاد میشه. حالا تصور کنید جریان قطع بشه. اون موقع میدان مغناطیسی شروع میکنه به از بین رفتن. اما این انرژی کجا میره؟ درسته. این انرژی دوباره تبدیل به انرژی الکتریکی میشه. این خاصیت سلفه که باعث میشه در برابر تغییرات ناگهانی جریان مقاومت کنه. یعنی سلف اجازه نمیده جریان خیلی سریع تغییر کنه. به همین دلیل تغییرات جریان توی سلف آرومتر و با تأخیر انجام میشه. قبل از اینکه یک مثال براتون بزنم ازتون میخوام که کمی حوصله بفرمایید و ویدیو رو تا انتها مشاهده کنید. شاید این مطالب کمی خسته کننده باشه ولی جزء اصول الکترونیکه. اگر میخواید تو این زمینه کار کنید حتما باید این مطالب رو بدونید. نیازی هم نیست که آزمایشاتی رو که من با اسیلوسکوپ انجام میدم شما تکرار کنید. فقط مشاهده بفرمایید. یک ضرب المثلی است که میگه 200 گفته چون نیم کردار نیست. اگر درباره یک موضوع من 1 ساعت هم شرح بدم ولی در عوض برای همین موضوع یه عکس به شما نشون بدم یا روی اسیلوسکوپ اینو بهتون نشون بدم، همین یک عکس معادل 1 ساعت صحبت من میشه. پس دیدن نتایج به همراه توضیحات در اسیلوسکوپ میتونه بهتر و مکمل صحبت‌های من باشه. الان داشتن ابزار تو الکترونیک لازمه. تا چند سال پیش داشتن یک مولتیمتر برای کار کفایت میکرد. ولی الان با بودن مداراتی که میکروکنترلر یا حافظه دارن، مولتیمتر نقش ناچیزی تو کار داره. داشتن ابزارهای دقیق هم تو زمان صرفه‌جویی میکنه و هم نتایج بهتری داره. اگرچه میدونم که تهیه این ابزارها واقعا مشکله. در انتهای ویدیو هم میخوام یه دوره کاربردی برای تعمیر برد لوازم خانگی مثل ماشین لباسشویی، کولر اسپلت، پکیج و یخچال رو بهتون معرفی کنم که میتونه در تعمیرات کمک حال شما باشه. خب برگردیم به درس. به صفحه اسیلوسکوپ دقت بفرمایید. من در اینجا یک سلف رو در مسیر سیگنال PWM قرار دادم. PWM همون مدولاسیون پهنای پالس یا عرض پالس. اگر دقت کنید پالس PWM به جای اینکه مثل بالایی صاف باشه به این حالت در اومده. شکل بالایی بدون سلفه، شکل پایینی یک سلف تو مسیره. منظورم این سلفه. هر چقدر ما فرکانس رو بالاتر ببریم سلف بیشتر جلوی عبور جریان رو میگیره. در واقع سلف یه جورایی میگه آهسته تر، تا جایی که اگه فرکانس خیلی بالا بره ما اصلا دیگه پالس PWM رو نمیبینیم. یعنی سلف اونقدر مقاومت میکنه انگار که پالسی وجود نداره. ولی نکته مهم اینه که این اتفاق تو ولتاژ AC میفته. حالا اگه بریم سراغ جریان DC قضیه کاملا فرق داره. تو جریان DC سلف مثل یه تیکه سیم هست و هیچ مقاومتی در برابر عبور جریان نداره. یعنی جریان DC به راحتی از سلف رد میشه و سلف اصلا کاری بهش نداره. حالا یک مثال دیگه میزنم. فرض کنید که این سلف مثل یک فنره. وقتی جریان برق از سلف عبور میکنه انگار داریم به فنر نیرو وارد میکنیم. به این حالت فنر انرژی رو داخل خودش ذخیره میکنه و فشرده میشه. حالا وقتی جریان رو قطع کنیم فنر به سرعت به حالت اولیه خودش برمیگرده. این حرکت سریع فنر باعث ایجاد یک نیروی خیلی قوی میشه که میتونه به قطعات اطراف آسیب بزنه. تو مدارات الکترونیکی هم وقتی جریان تو سلف قطع میشه ولتاژ خیلی قوی تولید میشه که ما به این ولتاژ میگیم ولتاژ القایی. این ولتاژ میتونه باعث جرقه یا حتی سوختن قطعات بشه. به همین دلیله که سلف در برابر تغییرات ناگهانی جریان مقاومت میکنه و سعی میکنه جریان رو ثابت نگه داره. ما این خاصیت سلف رو زیاد دیدیم، مثلا تو مدارهای تغذیه و فیلترها. حالا اینجاست که دیود هرزگرد به کمک ما میاد. ما برای اینکه از این افزایش ناگهانی ولتاژ جلوگیری کنیم باید از دیود استفاده کنیم.
دیود مثل یک شیر یک طرف است. اجازه میده انرژی اضافه به جای اینکه به قطعات آسیب بزنه از طریق دیود تخلیه بشه. یه مثال دیگه براتون بزنم. به این موتور دقت کنید. داخل این موتور یک سلف هست. وقتی موتور رو خاموش کنیم، سلف انرژی زیادی رو تو خودش ذخیره کرده. اگه دیود هرزگرد نباشه، میتونه حتی به خود این موتور هم آسیب بزنه. ولی وقتی دیود هرزگرد رو میذاریم، این انرژی اضافه از طریق دیود تخلیه میشه و هم از موتور و هم از سوئیچ الکترونیکی که اگه تو مسیر باشه مثل ترانزیستور یا ماسفت محافظت میکنه. حالا چرا به این میگیم دیود هرزگرد؟ دلیلش اینه که این دیود یک مسیر اضافه، همون مسیر هرز رو برای تخلیه انرژی سلف ایجاد میکنه. به خاطر همینه که ما به این میگیم دیود هرزگرد. شما این دیود رو تو خیلی از مدارا دیدید، تو رله ها دیدید، تو موتورهای دیسی دیدید که نمیذاره تو موتور جرقه ایجاد بشه. تداخل الکترومغناطیسی رو هم جلوگیری میکنه. تو مدارات سویچینگ دیدید. دیود هرزگرد وقتی که ترانزیستور داره خاموش و روشن میشه اجازه نمیده که قطعات آسیب ببینن. حالا برمیگردیم به سلف. چرا سلف در برابر تغییرات جریان مقاومت میکنه؟ سلف یک خاصیتی داره به اسم اندوکتانس که در برابر تغییرات جریان از خودش واکنش نشون میده. این واکنش به صورت ایجاد یک ولتاژ مخالف با ولتاژ اصلیه که تو سلف ظاهر میشه. به خاطر همین سلف سعی میکنه که جریان رو ثابت نگه داره. حالا برای اینکه بتونیم رفتار عملی سلف رو در سیگنال PWM ببینیم، باید این مدار رو بسازیم. این مدار یک ترانزیستور NPN داره. من شماره D718 رو انتخاب کردم. یک مقاومت برای محدود کردن جریان رو پای بیس وصله. در اینجا مقاومت امیتر و کلکتور رو نداریم. این هم سلف هستش. سلف خودش دارای مقاومت. 5 ولت رو از این طریق وارد سلف میکنیم. جریان از سلف رد میشه از کلکتور و امیتر و برمیگرده به گراند. ما میدونیم که وقتی در یک مدار میخوایم جریان جاری بشه، باید ولتاژ مثبت و منفی یا همون 0 ولت به صورت بسته باشه. از فانکشن ژنراتور هم استفاده میکنم و سیگنال رو وارد بیس میکنم. حالا میخوام اسیلوسکوپ رو به بیس و کلکتور متصل کنم تا ببینیم که چه ولتاژی روی بیس و کلکتور ایجاد میشه. به یاد داشته باشید که من میخوام از 5 ولت استفاده کنم. من این آزمایش رو میخوام طی 2 مرحله انجام بدم. یک بار دیود هرزگرد رو قرار نمیدم و بار دوم دیود هرزگرد رو قرار میدم. سر خطدار دیود که کاتود هست به ولتاژ مثبت متصل میشه. یعنی این دیود به صورت معکوس قرار میگیره. این یک ترانزیستور NPN، پای بیس، پای وسط کلکتور و در اینجا امیتر. ولتاژ 5 ولت رو وارد این سلف میکنم. این انژکتور خودروه. میتونیم به جای این یک موتور یا رله قرار بدیم. پس این 5 ولت، این ولتاژ منفی یا 0 ولت منبع تغذیه به امیتر متصل شده. یکی از پراپ های اسیلوسکوپ رو به کلکتور میزنم. گیره سوسماری به امیتر یا منفی. پراپ دوم رو پای بیس، گیره سوسماری به منفی یا امیتر. حالا فانکشن ژنراتور که تولید سیگنال PWM میکنه. پراپ مثبتش روی بیس، روی مقاومت بیس، پراپ منفیش روی امیتر. الان این مدار آماده کاره. سیگنال PWM وارد میشه، ترانزیستور روشن میشه، ولتاژ 5 ولت وارد سلف میشه، از طریق سلف وارد کلکتور و از طریق امیتر و این سیم برمیگرده به منبع تغذیه. حالا بریم مدار رو روشن کنیم و عملا نتیجه رو ببینیم. خب دقت بفرمایید. من در اینجا مدار رو طبق همون توضیحاتی که براتون دادم اجرا کردم. این انژکتور خودروه. داخل این یک سلف است. ما میتونیم اینجا از یک رله یا یک موتور هم استفاده کنیم. سیگنال PWM که شما در اینجا میبینید از طریق این گیره سوسماری وارد بیس ترانزیستور شد. پس ولتاژ از این مسیر وارد این سلف میشه، از طریق کلکتور و امیتر برمیگرده به منفی منبع تغذیه. من در اینجا دیود هرزگرد رو قرار ندادم. منبع تغذیه رو روشن میکنم تا ببینیم چه اتفاقی روی اسیلوسکوپ میفته. دقت بفرمایید. منبع تغذیه روی 5 ولته.
شکل زرد که بالا هست ورودی بیسه، شکل پایینی رو کلکتور هست. این اسپایک دقت بفرمایید چه ولتاژ بالایی رو داره نشون میده. کی نشون میده؟ وقتی که ترانزیستور داره خاموش میشه، یعنی در انتهای این لبه بالا رونده PWM. حالا من مقیاس رو کم میکنم ببینیم چه ولتاژی وجود داره. 160 ولت، در حالی که منبع تغذیه من روی 5 ولته. پس این 160 ولت از کجا اومده؟ وقتی که ترانزیستور خاموش میشه جریان قطع میشه. سلف مثل یک باتری کوچیک عمل میکنه، انرژی رو به صورت میدان مغناطیسی ذخیره میکنه. حالا این میدان مغناطیسی به سرعت فرو میریزه و انرژی ذخیره شده به صورت ولتاژ القایی آزاد میشه. چون مسیری برای خروجی نداره کم کم اضافه میشه و طبق قانون سلف به انرژی الکتریکی یا ولتاژ تبدیل میشه و میرسه به کلکتور ترانزیستور. به همین دلیله که ما ولتاژ بالایی روی کلکتور داریم. در اینجا حدود 160 ولته. حالا یه ولتاژ بالا مثل ولتاژ 310 ولت دیسی که تو منابع تغذیه هست در اینجا شروع به قطع و وصل شدن کنه، 100% ما ولتاژ چندین هزار ولت رو باید در اینجا داشته باشیم. این ولتاژ خیلی خطرناکه و میتونه قطعات رو بسوزونه. حالا برای رفع این مشکل و حذف این اسپایک ها یا ولتاژ های ناگهانی ما باید یک دیود رو به صورت معکوس روی سلف قرار بدیم. یه بار دیگه به این مدار دقت بفرمایید. سر خطدار دیود رو به سمت ولتاژ مثبت هست، یعنی کاتود به ولتاژ مثبت متصله. وقتی که ترانزیستور خاموش میشه، ولتاژ القایی ایجاد شده این دیود رو به صورت مستقیم بایاس میکنه. جریان از طریق دیود به منبع تغذیه برمیگرده. ما میدونیم که دیود جریان رو فقط از یک جهت عبور میده. وقتی ولتاژ به دیود در جهت درستش قرار بگیره، یعنی روی آنود ولتاژ مثبت و روی کاتود ولتاژ منفی باشه، دیود روشن میشه و جریان از اون عبور میکنه. و وقتی هم ولتاژ در جهت مخالف اعمال بشه، دیود خاموش میشه و هیچ جریانی از اون عبور نمیکنه. به خاطر همین انرژی ذخیره شده در میدان مغناطیسی سلف به صورت حرارت توسط دیود تلف میشه. مقداری از اون هم به سمت منبع تغذیه برمیگرده. بخشی از انرژی هم ممکنه دوباره به سلف برگرده و این فرایند چندین بار تکرار بشه تا انرژی به صورت کامل تلف بشه. حالا میخوام دیود رو قرار بدم و نتیجه رو ببینیم. سر خطدار دیود که یک نوار سفید داره رو به سمت منبع تغذیه. این سیم منبع تغذیه هست. دیود رو در اینجا قرار میدم. روی سلف. شما به اسیلوسکوپ دقت بفرمایید. تمامی اسپایک ها حذف شدن. دوباره دیود رو آزاد میکنم. دوباره اون ولتاژ ها برمیگردن. یک بار دیگه دیود رو قرار میدم. تمام ولتاژ ها حذف میشن. ولتاژی که روی اسیلوسکوپ نشون داده میشه حدود 8 ولت. پس این دیود حتما باید روی سلف قرار بگیره. حالا چه دیودی رو انتخاب کنیم؟ انتخاب این دیود مهمه. تو مدارایی که فرکانس بالا دارن باید از دیودهای شاتکی یا فست استفاده کنیم تا بتونن با سرعت زیاد سویچ بشن. دیودهای معمولی سرعت سویچینگ پایینی دارن. تو مدارات فرکانس بالا نمیتونن به خوبی کار کنن. خب همونطور که دیدیم وجود دیود هرزگرد برای حذف این ولتاژهای ناگهانی در مداراتی که سلف دارن خیلی مهمه. حالا میخوام یک دوره تعمیرات برد لوازم خانگی رو بهتون معرفی کنم. این دوره رو مهندس آلیاری تهیه کردن. من دوره رو نگاه کردم و مطمئنم که این دوره میتونه به دوستانی که تعمیرات برد لوازم خانگی رو انجام میدن کمک کنه. توی این دوره تعمیرات برد یخچال فریزر، برد کولر اسپلیت، پکیج و ماشین لباسشویی به صورت ایرادیابی شرح داده شده. آدرس وبسایت مهندس آلیاری رو تو بخش توضیحات براتون قرار میدم. یه کد تخفیف ویژه هم داره که میتونید با استفاده از اون با قیمت کمتری دوره رو تهیه کنید. انشالله که دوره براتون مفید باشه. ممنونم که این ویدیو رو هم نگاه کردید.